وقتی مینی بود جلوی جاده ده ایستاد، تمام خاطرات بعد به یادم اومد. چجور میخواستم با اون آدمای شیطان صفت روبرو بشم، خودم هم نمیدونستم. مطمئناً اگه با پوران و فروغ روبرو میشدم دلم میخواست خفه‌شون کنم. به پیشنهاد هومان قرار شد اون شب خونه ننه زیور بمونیم تا فردا یه فکری برای رفتن به امارت بکنیم. ننه زیور وقتی من و هومان رو با هم دید با خوشحالی ازمون استقبال کرد. ازمون پذیرایی میکرد و گله میکرد چرا آقام سری بهش نمیزنه. منم بهش قول دادم موقع برگشتن اونو هم با خودم برای مدتی به شهر ببرم. میدونستم مادرم هنوزم دل خوش ازش نداره. اما به خاطر محبت‌هایی که در قلب کرده بود بهش مدیون بودم. من و هومان تا آخرای شب توی حیاط نشسته بودیم و نقشی میکشیدیم که چطور حق پوران و فروغ و کف دستشون بذاریم. هومان میگفت همونطور که بر من تله گذاشتن و بهم تهمت زدن براشون تله بذاریم. اما نه، من مثل اونا پس نبودم. فردا صبح از خواب بیدار شدیم و به سمت عمارت حرکت کردیم. هومان میگفت نباید اهالی عمارت ما رو ببینن. من صورتمو با طاقت پیچونده بودم. هومانم یه شال دور صورتش پیچیده بود. زبون عمارت جلوی در نشسته بود و اطرافو میپایید. هومان براش سود زد. اونم با چوبی که تو دستش بود خودشو به ما رسوند. هومان شالی که دور صورتش بود و پایین کشید. منم 4 قدمو کنار زدم. با دیدن ما اول چشاشو ریز کرد و گفت آقا شمایید؟ ببخشید به خدا نشناختمتون. بفرمایید داخل، میدونید که خان چقدر چشم انتظار شماست. هومان گفت ببین گلمراد، من برای دیدن خان به اینجا نیومدم. یه کاری دارم که فقط از دست تو برمیاد. میخوام ببینم برام انجامش میدی یا نه. گلمراد گفت آقا شما جون بخوا. هنوز یادم نرفته چطور خرج دوا دکتر ننمو دادی. هومان گفت ببین گلمراد، هر کاری کردم خوش و حلالت باشه. فقط میخوام سراغ فروغ خانم بری و بهش بگی آقا سر دورایی امامزاده منتظرشه. کار مهمی باش داره. گلمراد با ترس گفت جسارتاً اگه بلایی سرشون بیاد از چشم من میبینن. هومان گفت نترس. نگران نباش، سعی سالم برمیگرده امارت. فقط کاری که بهت گفتم انجام بده. به هیچ کس هم هیچی نگو. گلمراد با تردید باشه گفت و رفت داخل امارت. هومان زود به سمت امامزاده رفت و منم دنبالش رفتم. دل تو دلم نبود تا با فروغ کثیف رو در رو بشم و ببینم چرا این کارو با من کرده. بعد از کلی راه رفتم به دورایی امامزاده رسیدیم. پشت یکی از درختای قدیمی و تنومند امامزاده ایستادیم تا سر کله فروغ پیداش بشه. توی دلم آشوب به پا بود. نکنه فروغ نیاد. نتونیم کاری کنیم. بعد از گذشت ساعتی از دور زنی رو دیدم که تون تون راه میرفت. به سمت دورایی میومد. هومان گفت خودشه. حواست باشه تو رو نبینه. باشه گفتم و خودم رو بیشتر پشت درخت قایم کردم. فروغ تون تون خودش رو رسوند و به یکی از درخت‌ها تکیه داد. مشخص بود میخواد نفسی تازه کنه. اون موقع روز اطراف امامزاده همیشه خلوت بود. هومان به اطراف نگاه کرد و از پشت سر به فروغ نزدیک شد. محکم دستشو جلو دهنش گذاشت و کشون کشون و وسط جنگل برد. میتونستم حس کنم فروغ الان چه حالی داره. ولی اصلا برام مهم نبود. تازه یه جورایی خوشحالم بودم. هومان وقتی خیالش راحت شد که از اونجا یکم دور شده، فروغ محکم رو زمین پرت کرد و یه لگد محکم به پای زد. اون که معلوم بود اصلا انتظار دیدن ما رو نداشت، با حالتی که میخواست خودش رو بیگناه نشون بده گفت وای نارگل، تویی؟ کجا بودی این همه سال؟ میدونی چقدر برات گریه کردم و نگرانت بودم؟ هومان دوباره لگدی به پای زد و گفت دهنتو ببند حیوان کثیف. تو که میگفتی نمیدونی نارگل برای چه از امارت بیرون رفته. میگفتی بچه‌ها رو بهت سپرده و رفته و گفته کاری دارم و زود برمیگردم. فروغ با گریه گفت به خدا راست گفتم. من خبر نداشتم. با شنیدن قسم دروغ از زبون فروغ مثل دیوونه‌ها بهش حمله کردم و گفتم زنی که پس فطرت. مگه تو نبودی که میگفتی پورانو تو کلبه دیدی با یه مرد غریبه؟ مگه تو نبودی که اون روز منو تشویق کردی برم و تحت قضیه رو در بیارم؟ موهاشو محکم توی دستم گرفته بودم و با تمام قدرت میکشیدم. فروغ جیغ میزد. میگفت نارگل نه. من نگفتم. من حاضر نبودم یه خار توی پای تو بره. هومان سمتمون اومد و گفت ولش کن نارگل، ولش کن. این انگار اصلا نمیخواد حرف بزنه. بزنم اون بلایی که سر تو آورد و سرش بیارم تا بفهمه دور شدن از بچه چه حسی داره. فروغ با شنیدن این حرف التماس میکرد و میگفت هومان خان، به خدا نقشه پوران خانم بزرگ بود. من گولشون رو خوردم. خام حرفاشون شدم. الان چند ساله از عذاب وجدان خواب ندارم. خانم بزرگ بهم گفته بود اگه اون حرفو به نارگل بزنم و نارگل رو بکشونم بیرون دیگه بچه‌هامو نمیکشه. مگه من چه گناهی داشتم؟
منم دلم میخواست یه پسر داشته باشم تا بعد از خان از عمارت بیرونم نکنن. هومان که خون جلو چشاشه گرفته بود محکم دستشو دور گلوی فروغ حلقه کرد و گفت اون موقع که خانم بزرگ بچه‌تو میکشت مثل سگ داشتی جون میدادی کی به دادت رسید؟ مگه من و نارگل نبودیم؟ اینجوری جوابمون رو دادی هان؟ فروغ داشت خفه میشد. هومان محکم‌تر دستاشو فشار میداد. خودمو روی دستش انداختم و التماس کردم ولش کن هومان، ولش کن. هومان دستاشو از روی گلوش برداشت. فروغ اونقدر سفره میکرد که میخواست بالا بیاره. هومان گفت حساب اون پوران لعنتی هم میرسم. به جای رسیده که برای زن من نقشه میکشه. حالم از فروغ به هم میخورد. حیف اون همه دلسوزی. هومان نگاهی به فروغ کرد و گفت ببین فروغ، یا پورانو از اون عمارت بیرون میکشی یا داغ بچه‌هاتو رو دلت میذارم. کاری میکنم تو حسرت دیدنشون جون بدی. فروغ با گریه گفت هومان خان، به خدا نمیشه. پوران خانم عمارت شده. آخه من چطور از اونجا بیارمش بیرون؟ هومان با فریاد گفت من نمیدونم. یا فردا پورانو میاره اینجا یا قسم میخورم حسرت بچه‌هاتو به دلت بذارم. فروغو به همون وضع ول کردیم و راهی خونه ننه زیور شدیم. نمیدونستم هومان چی تو سرش میگذره. اما دلم نمیخواست خودمون رو درگیر کنیم. با نگرانی گفتم هومان، اگه فروغ بره و همه چی رو به پورانو خانم بزرگ بگه چی؟ نکنه دوباره برامون نقشه بکشن. هومان گفت نترس ناگل، هیچ غلطی نمیکنه. از ترس بچه‌هاش هیچ کاری نمیکنه. مطمئن باش. دست خودم نبود. کلی دلشوره داشتم. اون شبو با کلی دلشوره به صبح رسوندم. فردا صبح وقتی از خواب بیدار شدیم هرچی به هومان التماس کردم که بیخیال بشه به شهر برگردیم فایده نداشت. آخر حسابی پشیمون شده بودم. دلم شور میزد. بعد از خوردن صبحونه هومان از خونه بیرون رفت و منم دنبالش رفتم. معلوم نبود فروغ بتونه پورانو بیاره یا نه. دوباره همون جای دیروزی منتظر نشستیم. با کلافگی به هومان گفتم بیا برگردیم. اینا نمیاد. من مطمئنم پوران به حرف فروغ گوش نمیده. اما هومان گفت نارگل، خواهش میکنم تو کار من دخالت نکن. اگه نمیخوای بمونی برگرد خونه ننت. اما از ترس اینکه مبادا اتفاقی برای هومان بیفته همونجا موندم و ساکت شدم. دیگه چیزی نگفتم. کمی از ظهر گذشته بود که بالاخره سر و کله فروغ و پوران با هم پیدا شد. دلم میخواست تمام سنگای اونجا رو بزنم توی سر پوران. پس فطرت لعنتی زندگی منو خراب کرده بود و حالا داشت برای خودش خانومی میکرد. مطمئن بودم فروغ به بهونه امامزاده اونو به اینجا کشونده. پوران و فروغ حسابی مشغول صحبت بودن. از کنار درختی که پشتش قایم شده بودیم گذشتن. هومان توی چشم برهم زدن، پشت سرشون پرید و پورانو رو زمین انداخت. صورت پوران به زمین خورد و از گوشه بینیش خون میچکید. معلوم بود حسابی شوکه شده. هومان رو به فروغ کرد و گفت برگرد عمارت، اما به خداوندی خدا اگه کلمه حرف بزنی همین امشب بچه‌ها تو عذاب میشونم. فروغ دو پا داشت و دو پا دیگه هم قرض کرد و فرار کرد. پوران جیغ میزد و درخواست کمک میکرد. هومان یکی از دستاشو جلو دهنش گذاشت و گفت چی شده؟ کمک میخوای؟ تو که خیلی ادعای زرنگیت میشد. با نقشه من و بچه‌هامو از اون عمارت بیرون کردی و زنمو آواره کردی که بشی خانم عمارت ها. آخه گدای پاپتی، یادت رفته وقتی با لباسای کهنه و پاره اومدی اونجا تا کلفت مرجان بشی چطوری بودی؟ حالا ادعای بزرگی میکنی؟ پوران که معلوم بود از ترس قالب تویی کرده دست و پا میزد و انگار میخواست چیزی بگه. هومان گفت زیاد به خودت فشار نیار. فایده نداره. تا تلافی نکنم نمیذارم از اینجا بری. وقتی از خونه ننه بیرون اومده بودیم هومان تنابی با خودش آورده بود و اونو گذاشته بود پشت یه درخت. با اشاره بهم گفت تنابو براش ببرم. زود دویدم و تنابو دستش دادم. هومان گفت نارگل، یه تیکه از لباست بکن و بهم بده تا دهن گشادش رو ببندم. میترسم سر و صدا را بندازه. زود پایین 4 قدمو پاره کردم و بهش دادم. پوران مدام سرشو تکون میداد و سعی میکرد نذاره هومان دهنشو ببنده، اما فایده‌ای نداشت. ضعیف‌تر از اونی بود که بتونه در مقابل هومان مقاومت کنه. بالاخره به هر سختی بود هومان دستاشو به درخت و دهنشو با یه پارچه بست. دلم میخواست بدونم هومان چه نقشه براش کشیده. تمام صورت پوران خیس اشک بود. معلوم بود حسابی ترسیده. هومان دستشو توی جیبش برد و یه تیغ در آورد. اول فکر کردم میخواد زخمیش کنه. اما هومان گفت میدونی زنی که توی ده کچل باشه یعنی چی؟ چشمای پوران از ترس گرد شده بود. جیغ میکشید و سعی میکرد تنابو از دستاش باز کنه. هومان با خنده گفت بذار خودم بهت بگم.
توی این ده زنی که خراب باشه و غلط اضافه کرده باشه موهاشو با تیغ میتراشن تا درس عبرتی بشه برای بقیه. میدونی پوران، دلم میخواست با دستای خودم خفت کنم، اما نه، دلم نمیخواد دستام به خون کثیفت آلوده بشه. اینکه سرتو از ته بتراشم و دیگه کسی تو رو توی اون عمارت جای کفشش هم حساب نکنه بهترین تنبیه برات. دوستای عزیز و مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با آزاده خیلی خوش اومدین. اگه تا اینجای داستان رو دوست داشتین، ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنین و همچنین با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های تازه کانال با خبر میشه. و حالا ادامه داستان. هومان بالای سر پوران رفت و چهار قدشو برداشت. پوران گریه میکرد و سرشو تکون میداد. میدونستم داره چه عذابی میکشه. الحق که هومان تنبیه خوبی براش در نظر گرفته بود. موهاش اونقدر بلند بود که گیسشون کرده بود. هومان بدون هیچ حرفی سرشو محکم گرفت و تیغو کشید توی موهاش. یه چشم برهم زدن همه موهاشو تیغ زد. وقتی کارش تموم شد تیغو جلوی چشای پوران گرفت و گفت: میدونی راحت میتونم این تیغو روی رگ دستتم بزنم، خلاصت کنم. هیچ کس هم نمیتونه بگه چرا این کارو کردی. چون خانزادم، یادت که نرفته. درسته من از اون عمارت بیرون کردی، اما من هنوز به سر خانم، خانزادم. اما الان این کارو نمیکنم. اما قسم میخورم به خاک مادرم، اگه حتی سایت و اطراف زندگیم حس کنم دوباره برمیگردم و این کارو انجام میدم. فهمیدی؟ پوران با گریه سرشو تکون داد. هومان به من گفت: بریم ناگلم. بهش گفتم: مگه بازش نمی‌کنی؟ پوزخندی زد و گفت: نه، چرا بازش کنم؟ بذار همینجا بمونه و یکی به دادش برسه. با دیدنش دهن به دهن بچرخه که کچل شده. بذار رسوای عالم بشه. تازه مگه موقعی که اون تو رو آواره جنگل کرد دلش برات سوخت که تو حالا به این فکری؟ قبل از اینکه جوابی بهش بدم رفت. برای آخرین بار نگاه به پوران کردم. رفتم. درسته بدترین ظلم‌ها رو در حقم کرده بود، اما دست خودم نبود. از اینکه هومان اونو با این وسیله جنگل رها کرده بود یه جوری بودم. حالا فقط مونده بود خانم بزرگ که اونم میگفتم مریض شده و همش تو اتاقشه. غروب همون روز بود که با صدای کوبیدن در از جا پریدیم. هومان سراغ در رفت و منم توی حیاط ایستاده بودم. میدونستم از طرف عمارت اومدن. هومان در رو باز کرد. گلمراد در چارچوب در ایستاده بود و گفت: آقا ببخشید، خان دستور دادن هر چی زودتر خودتون رو به عمارت برسونید. هومان با اخم گفت: چرا باید بیام؟ من کاری به اون عمارت ندارم. گلمراد گفت: آقا به خدا من هیچ کارم. فقط خان گفتن اگه شما نرید اون میاد سراغتون. هومان آی کشید و گفت: باشه، تو برو منم میام. گلمراد باشه گفت و رفت. زود خودمو به هومان رسوندم و گفتم: واقعا میخوای بری؟ تو رو خدا ول کن. بیا بریم شهر. حتما خان خیلی عصبانیه. اخم کرد و گفت: اون عصبانیه. کسی که باید عصبانی باشه منم، نه اون. تو همینجا بمون. من برمیگردم. دنبالش دویدم و گفتم: نه، منم میام. نمیتونم اینجا بمونم. بهم گفت: نارگل جان، من نمیخوام تو بیای. اخلاق پدرمو که میشناسی. اصرار کردم و گفتم: من باهات میام. اگه منو نبری دیگه کاری باهات ندارم. بدون حرف راهی شد. یعنی قبول کرده بود. زود رفتم داخل، لباسامو پوشیدم و باهاش همراه شدم. رفتیم به سمت عمارت. حتما خان از دیدن من عصبانی میشه، چون میدونستم تمام تهمتایی که بهم زده بودن رو باور کرده. وقتی جلو عمارت رسیدیم دست هومانو گرفتم و ایستادم. گفت: چی شده؟ چرا ایستادی؟ گفتم: هومان، تو خدا بیا برگردیم. من دلم نمیخواد دوباره بریم تو این عمارت. اینجا خاطرات بدی دارم. اما هومان لبخندی زد و گفت: ببین نارگل، تو باید بیگناهی تو ثابت کنی. دلت که نمیخواد اون حرفای بد تا همیشه پشت سرت بمونه. چیزی نگفتم و دنبالش رفتم. کسی توی حیاط نبود و همه جا ساکت بود. دربون از در عمارت بیرون اومد و با دیدن ما به سمتمون اومد. هومان گفت: خان کجاست؟ توی اتاقشه. بله گفت و به سمت اتاق خان رفتیم. وقتی پشت در اتاق رسیدیم دربون در زد و خان اجازه ورود داد. اول هومان رفت، بعدش من. خان با دیدن من اونم کنار هومان با عصبانیت گفت: این زن اینجا چیکار میکنه؟ مگه فرار نکرده بود؟ انتظار همچین رفتاری رو داشتم. هومان با خونسردی گفت: کی گفته ناگو فرار کرده؟ زنت یا عروست؟ راستی میدونی چرا دیروز موهای پورانو از ته تراشیدم؟ چون غلط اضافه کرده بود. چون واسه زن من نقشی کشیده بود تا ما رو آواره کنه، خودش خانم عمارت بشه. حتی اون فروغ بی همه چیزم هم دستش بوده. البته اینا همه نقشای اون خانم بزرگه. ما رو از اینجا بیرون کرد تا خودش دور و بر شما رو پر کنه.
شما هم انگار از آدمای پست و عوضی خوشتون میاد. پس دیگه چه کار داری به ما؟ چرا دنبال ما فرستادی؟ خان با عصبانیت گفت ببین هومان، نمیدونم تو این زنو از کجا پیدا کردی، اما من دیگه نمیتونم اینو تو این عمارت راه بدم. مردم هزار حرف پشت سرش میزنن. بیا از خر شیطون پیاده شو. این زنو بفرست بره خونه آقاش. بچه‌هاتم بیار اینجا. اصلا میخورم همه چیو بزنم به نامت. خودم بهترین دختر آبادی رو برات میگیرم. اصلا هر دختری که خودت خواستی. فقط این زنو بفرست بره. خودت برگرد تو این عمارت. بغض گلومو گرفته بود. خان ادامه داد. این دختر پورانم میفرستم خونه آقاش. از کار دیروزتم چشم‌پوشی میکنم. فقط برگرد و دور بر خودم باش. هومان با خشم و عصبانیت به خان گفت من جایی که زنم نباشه حتی یه روزم تحمل نمی‌کنم. این چند سال بچه‌هام به اندازه کافی به خاطر دسیسه‌های اطرافیان شما عذاب کشیدن. دیگه نمیخوام از مادرشون جدا باشن. حالا چرا میخوای پورانو بیرون بندازی؟ اگه گناهشو قبول داری پس زن من بیگناهه. اگه نه هم که هیچی. اینجور آدما بیشتر به درد امارت شما میخورن. خان دوباره گفت تو کاری به این چیزا نداشته باش. یا قبول میکنی و برمیگردی یا برای همیشه از ارث محرومت میکنم. خان چی داشت میگفت؟ یعنی واقعا میخواست هومانو از ارث محروم کنه؟ هومان پوزخندی زد و گفت فکر کردید منم مثل بقیه به خاطر ارث و میراث اینجام؟ نه، اشتباه نکنید. من به خاطر خودتون اینجا بودم. اما خب دیگه نمیخوام بمونم. حتی اگه قرار باشه با بدبختی زندگی کنم. خان که حسابی برافروخته و عصبانی شده بود تابی به سیبیلش داد و گفت یعنی این زن رعیت رو به من ترجیح میدی؟ هومان گفت بله، همونطور که شما خانم بزرگ رو به من ترجیح دادید. خان فریاد زد برو از اینجا بیرون. تا روزی که من زنده‌ام حق نداری پاتو اینجا بذاری. نمیذارم یه سکه، حتی یه سکه از مال اموالم به تو برسه. هومان چیزی نگفت و از اتاق بیرون رفت. منم بدون اینکه بخوام نگاهی بندازم پشت سرش بیرون رفتم. هومان پشت در لحظه مکث کرد و با عجله مسیرش رو عوض کرد. صداش کردم و دنبالش رفتم. اما توجهی نکرد. میدونستم حدس بزنم کجا داره میره. دلم نمیخواست با خانم بزرگ روبرو بشم. اما چاره‌ای نبود. هومان تون راه میرفت و نمیتونستم بهش برسم. بالاخره به اتاق خانم بزرگ رسید. بدون در زدن در رو باز کرد و داخل رفت. زود پشت سرش داخل رفتم. خانم بزرگ با اون هیکل چاقش روی رخت خواب دراز کشیده بود و خدمتکارم کنارش بود. خانم بزرگ از خدمتکار خواست ما رو بیرون کنه. به زل زده بودم. هومان بهش گفت منو بگو. اومده بودم حساب تو رو کف دستت بذارم. نگو دیر اومدم. علیل و ذلیل شدی. خانم بزرگ که نمیتونه حرف بزنه با خشم به هومان نگاه میکرد. صداهای نامفهومی از خودش در می آورد. هومان دوباره گفت پس بالاخره جواب ظلمایی که کرده بودی و گرفتی. خیلی هم خوب. دیگه لازم نیست من کاری کنم. خدا خودش کارتو ساخته. نگاه خانم بزرگ همون بود. سرد و خوش. از عمارت بیرون رفتیم و راهی خونه ننه زیور شدیم. توی کل مسیر هومان حرفی نمیزد. منم از اینکه بام حرفی نمیزد ناراحت بودم. فکر میکردم به خاطر اینکه خان از ارث محرومش کرده ناراحته و خودمو سرزنش میکردم. هرچی باشه پدرش بود و به خاطر من این اتفاقات افتاده بود. بین راه دیگه نتونستم تحمل کنم. هومانو صدا زدم و اونم بدون هیچ حرفی برگشت. با بغض گفتم هومان، من دلم نمیخواد باعث جدایی تو و پدرت بشم. تا حالا به اندازه کافی اذیتت کردم. به خدا اگه بخوای برگردی و کنار زندگی کنی حرفی ندارم. نمیگم ناراحت نمیشم، اما قول میدم با این قضیه کنار بیام. هومان گفت دیوونه شدی نارگل. من برگردم پیش کی؟ همه دار و ندار من تویی. من میخوام کنار تو زندگی کنم. مطمئنم تو کنارم باشی میتونم خودمو بالا بکشم. من هیچ احتیاجی به اون عمارت کثیف و زمینای اطرافش ندارم. من میخوام پیش تو و بچه‌هام باشم. دیگه نتونستم خودمو کنترل کنم. بلند زدم زیر گریه. خدایا ممنونم. ممنونم که هومانو سر راهم قرار دادی. درسته تمام این سالا سختی کشیدم. اذیت شدم. اما هومان ارزش اون همه سختی رو داشت. به جرئت میتونم بگم اون شب بعد از سالها راحت‌ترین خوابو داشتم. بعد از صبح با هومان تصمیم گرفتیم بریم به کبرا خانم سر بزنیم. به خاطر زحمت‌هایی که برام کشیده بود ازش تشکر کنیم. کبرا خانم وقتی من و هومانو با هم دید با گریه گفت ناگل مادر، از روزی که از اینجا رفتی زندگی ندارم. مدام توی فکر بودم که چه کار کردی. تونستی شوهر و بچه‌هاتو ببینی یا نه؟ اون شبو پیش کبرا خانم گذروندیم و فردا صبح زود به سمت ده خودمون راه افتادیم. حس و حال عجیبی داشتم. انگار تازه به دنیا آمده بودم. زندگی جدیدی منتظرم بود.
همونطور که به ننه زیور قول داده بودم وسایلش رو جمع کردم تا مدتی خونه آقام بمونه. وقتی با هومان توی مینیبوس نشستیم و به سمت شهر حرکت کردیم نفس راحتی کشیدم. نمیدونستم چطور باید از هومان تشکر کنم. هومانم خوشحال بود. وقتی به شهر رسیدیم انگار سالها بود بچه‌هامو ندیده بودم. به خودم قول دادم دیگه هیچ وقت ازشون دور نشم. مادرم با دیدن ننه زیور لب و لوچش آویزون شده و برام چشم ابرو میومد. از این رفتارشون خندم میگرفت. بعد از این همه سال هنوز نمیتونستم با هم سازش کنم. زندگیمون کم کم روال عادی خودش رو در پیش گرفته بود و دیگه از کابوس‌ها و گریه‌ها خبری نبود. همین که راحت بودم و خونه آقامم نزدیک بود برام یه دنیا ارزش داشت. ننه زیور توی شهر موندگار شده بود. وقتی آقام میگفت بیا ببرمت روستا به خونت سر بزنی با حالت بامزه میگفت اگه مغز خر خوردم که شهر رو ول کنم و برم ده بمونم. هر روز 4 قدشو سر میکرد و میرفت جلوی در تا سر از کار همسایه‌ها در بیاره. مادرم هرس میخورد و غر میزد که همش تقصیر توئه که اینو انداختی به جون من. منم قشقش میخندیدم. از ننه زیور بدم نمیومد. تازه به نظرم دوست داشتنی هم شده بود. وقتی موهاشو گیس میکرد و به خودش میرسید سر به سرش میذاشتیم میگفتیم ننه هومان واسهت خواستگار پیدا کرده. خواستگار شهری. میخوایم شوهرت بدیم. اونم عصبانی میشد و میگفت پاشو برو اونور دختر بی حیا خجالت نمیکشی؟ این حرفا چیه به ننت میزنی؟ اما یکم بعد که خنده‌های ما رو میدید میگفت حالا کی هست این خواستگار؟ همین حرفش کافی بود تا خنده‌های ما به آسمون بره. روزها همینطور میگذشتن. 2 سالی گذشت و ننه زیور توی شهر موندگار شده بود. آقام هم وقتی دید ننه به ده برنمیگرده رفت خونه ننه زیور و خونه خودش رو فروخت و با پولش برای خودش مغازه خرید. دیگه از دست کارگری کردن راحت شد. هومانم کارشو توسعه داده بود. زندگیمون روی روال بود و خیر و برکت وارد زندگیمون میشد. مدتی بود حالم خیلی خوب نبود. ننم میگفت از رنگ و رود مشخص حامله‌ای. اما من میگفتم تا الان نشدم دیگه هم نمیشم. بالاخره یه روز به اصرار ننه زیور و ننه به مراسم رفتیم. معلوم شد حاملم. از خوشحالی تو پوست خودم نمیگنجیدم. هومان وقتی فهمید خیلی خوشحال شد. زندگیمون رنگ و روی تازه گرفته بود. درسته بچه‌ها هرچی بزرگتر میشدن درد سرشون بیشتر میشد. اما من از ته دلم از زندگیم راضی بودم. دلم میخواست این یکی دختر باشه تا شهرزادم خواهر داشته باشه. من میدونستم خواهر چه نعمتیه. بالاخره بعد چند ماه درد زایمان سراغم اومد. اون شب شام خونه آقام بودیم که دردم شروع شد. به پیشنهاد ننم هومان آقامو و بچه‌ها رو برد خونه خودمون تا من راحت باشم. ننه زیور دیگه پیر شده بود و دستاش جون نداشت. اما دوست داشتم دوباره خودش بچه‌مونو به دنیا بیاره. عرق کرده بودم و درد میکشیدم. نزدیکای صبح بود. اما من هنوز فارغ نشده بودم. ننه خوابش گرفته بود و چرت میزد. یه لحظه چنان دردی تو بدنم پیچید که بلند شروع کردم به جیغ زدن. ننه از خواب پرید و نزدیکم شد. نگاه کرد و گفت ناگل بچه اومده پایین. میبینی که من دستم خیلی جون نداره. سعی کن زور بزنی. تمام قدرتم رو جمع کردم و یکم بعد صدای گریه بچه تو خونم پیچید. دیگه بیهوش شدم. یکم بعد حس کردم کسی صدا میزنه. ننه‌ام در حالی که بچه رو توی پاچه تمیزی گذاشته بود با مهربونی گفت نارگل مادر بچه چیزی نخورده. به شیر بده درد و بلات بجونم. ببین چطور دستاشو میخوره. نیمخیز شدم و بچه رو از ننم گرفتم. با حالت گیج و منگی گفتم دختر دیگه. بزرگ گفت نه مادر. هزار ماشاءالله اینم پسره. هومان وقتی اومد و بچه رو دید بغلش کرد و گفت هرچند دلم میخواست دختر باشه اما خدا رو شکر ایشالله که سلامت باشه. خیلی خوشحال بودم که هومان افکار شبیه پدرش نبود. چند روزی خونه مادرم موندم تا حالم رو به راه بشه و بعد برگردم خونه خودمون. پیشنهاد هومان اسم پسرمون رو یاور گذاشتیم. از وقتی یاور به دنیا آمده بود کارام 1000 برابر شده بود. نمیدونستم که شام میخورم که نهار، که روزم شب میشه و که شبم روز. اما همین که زندگیمون سرشار از آرامش بود برام دنیا ارزش داشت. خدا رو شکر از اون بهتر شده بود. هومان تصمیم گرفته بود زمین بزرگی بخره و شروع کنه به ساختن خونه جدید. خیلی زود خونه جدیدمون آماده شد. درسته کمی از خونه آقام دورتر شدیم. اما خب اونقدر درگیر بچه‌ها بودم که دیگه وقتی برای رفت آمد نداشتم. بهرام خیلی پسر درس خونی بود و با جدیت درس میخوند. اما شهرزاد و شهریار علاقه به درس خوندن نداشتن. اهمیتی به حرفای من و هومان نمیدادن. بچه‌ها دیگه بزرگ شده بودن. خواهرام هم به فاصله چند سال ازدواج کرده بودن. از روزی که از امانت بیرون اومده بودیم هیچ خبری از اهالی اونجا نداشتیم. تا اینکه یه روز آقام برای انجام کاری مجبور شد به ده بره.
وقتی برگشت خبر آورد خانم بزرگ فوت کرده بود، توی ده آغاش خاکش کردن. خانم پیر شده بود و همه امورات ده و به بابک سپرده بود. فروغ به جز دخترش 2 تا پسرم داشت و هنوز توی همون عمارت زندگی میکرد. اما خبری که بیشتر از همه خوشحالم میکرد برگشتن مرجان به اون عمارت بود. آقام میگفت همه ده در این مورد صحبت میکردن که مرجان بعد از اینکه از حال و روز خانم بزرگ با خبر شده، سراغ بابک خان اومده و خودش رو به عمارت رسونده. اهالی ده میگن هر روز صدای جنگ و دعوای مرجان و پوران میاد. الحق که از خبر اومدن مرجان به عمارت کلی خوشحال شدم. هیچکس مثل مرجان نمیتونست پورانو سر جاش بشونه. سالها از پی هم میگذشت. بهرام با حمایت‌ها و تشویق‌های پدرش وارد دانشگاه شد. شهریار اما قبل از اینکه بتونه دیپلم بگیره، درس خوندن رو کنار گذاشت و تو مغازه پدرش مشغول شد. شهرزاد که مثل شهریار از درس خوندن فراری بود، 16 سالگی عروس امن توران شد. رفت سر خونه زندگیش. اما یاور پسر مهربون آروم خونی ما مثل برادرش بهرام خیلی درس خون بود. تونست توی دانشگاه رشته پزشکی قبول بشه. همون چیزی که خودش دوست داشت. زندگی من هم مثل زندگی تمام آدمای این دنیا پر از شادی و غم بود. اما خدا رو 1000 مرتبه شکر که توی سخت‌ترین روزها و سیاه‌ترین شب‌ها لطف و محبتش رو از من دریغ نکرد و مهمتر از همه این که همسر جوانمرد و با معرفتی مثل هومانو در مسیر زندگیم قرار داده بود که اگه هر روز و 1000 بار برای وجودش شکر می‌کردم بازم کم بود.